سرخط تازه ترین و مهمترین خبری که دقایق پیش به دست ما رسید، جریان تخلیه تجهیزات برای جبهه مقاومت ملی کره شمالی این بار دو موشک کروز شلیک کرد. جنگنده F-35 آمریکا هنگام فرود دچار حادثه شد. خبرگزاری اسپوتنیک به نام خدا و با تقدیم سلام به مجمع خبری چینل یوتیوب وان سمارت خوش آمدین. خواهش میکنیم تا آخرین ویدیو با ما بوده و نیز چینل یوتیوب ما را سابسکرایب نمایید تا از ویدیوهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. مشروع خبرها: جنگنده F-35 آمریکا هنگام فرود دچار حادثه شد. ارتش آمریکا از حادثه برای یک فروند جنگنده F-35 این کشور هنگام فرود آمدن روی عرشه کشتی در دریای چین جنوبی خبر داد که طی آن 7 منوان زخمی شدند. با گزارش اسپوتنیک، سرویس مطبوعاتی نیروهای اقیانوس آرام آمریکا اعلام کرد که یک جنگنده F-35 هنگام فرود بر روی ناو هواپیمابر کارل ویلسون در دریای چین جنوبی دچار حادثه شد. نیروهای دریایی ایالات متحده آمریکا طی بیانیه مطبوعاتی اعلام کرد که این حادثه برای یک جنگنده F-35 هنگام فرود بر روی عرشه کشتی هواپیما بر کارل ویلسون در حال انجام پروازهای برنامه ریزی شده در دریای چین جنوبی در 24 فوریه 2022 رخ داد. خلبان به سلامت خارج شد و توسط یک هلیکوپتر نظامی نجات یافت. خلبانان از هواپیماها خارج شد و هواپیما در وضعیت پایدار قرار گرفت. بر اساس اعلامیه مطبوعاتی، در نتیجه این حادثه 7 ملوان نیز مجروح شدند. همچنین گفته شده است که 3 نفر از 7 ملوان زخمی به بیمارستان در فیلیپین منتقل شده اند. همچنان این در حالی است که تاپ سیکرت در روی صفحه رسمی فیسبوک خود چنین می نویسد: جریان تخلیه تجهیزات برای جبهه مقاومت ملی در ولایت پنجشیر. در همین حال در ری چرخ فلک و کرز فرنگ خوست، بعد از 10 ساعت جنگ شدید میان نیروهای جبهه مقاومت ملی و فرماندهی عامر بریالای سنگین و گروه طالبان به دست نیروهای جبهه مقاومت ملی افتاده است. طالبان بعد از دادن تلفات زیاد ساحه را ترک کردند و مامای بریالای سنگین را با خود بردند. متاسفانه یک تن از نیروهای جبهه مقاومت ملی نیز شهید شدند. تا کنون این خبر از سوی منابع رسمی تایید و یا رد نشده است. همچنان این در حالی است که سمنگانی دهاتن به دلیل تلاش برای فرار از کشور در بلخ بازداشت شدند. معاون سخنگوی طالبان از بازداشت 40 نفر به اتهام تلاش غیرقانونی برای خروج از افغانستان خبر دادند. با گزارش اسپوتنیک، انعام الله سمنگانی معاون سخنگوی طالبان دوشنبه شب 4 دلو در تویتر با اعلام این خبر نوشت: این افراد از میدان هوای مزار شریف مرکز ولایت بلخ در شمال کشور بازداشت شدند. در میان آنان زنان نیز شامل هستند. با گفته معاون سخنگوی طالبان، افراد بازداشت شده پس از بازجویی دوباره رها شدند، اما شماری از زندانیان که ورثایشان حاضر نشدند هنوز هم در توقیف خانه مخصوص زنان قرار دارند. آقای سمنگانی جزئیات بیشتری در این مورد ارائه نکرده است. همچنان درباره چگونگی اقدام به خروج به این افراد نیز اطلاعی در دست نیست. این در حالی است که ملا ایبت الله رهبر طالبان پیش از این در پیامی از والیان و مقامهای حکومت سرپرست و طالبان خواسته بود تا برای جلوگیری از فرار و مهاجرت شهروندان افغانستان به کشورهای غیر اسلامی وارد عمل شوند و راه حلی بیابند. همچنان این در حالی است که کره شمالی این بار دو موشک کروز شلیک کرد. برخی گزارش ها می رساند که کره شمالی در ادامه آزمایش های موشک خود این بار دو موشک کروز به سمت دریای ژاپن شلیک کرده است. با گزارش اسپوتنیک، خبرگزاری رویترز با اسناد از آژانس دولتی کره جنوبی یونهاب از پرتاب همزمان دو موشک کره کروز از سوی شمالی به دست آبهای ژاپن خبر داده است. با
پرتاب این موشک ها از ساحه شرقی کره شمالی به سمت دریای ژاپن تنها چند روز پس از آزمایشات چندین موشک بالستیک این کشور انجام شد. به گفته این نشریه، ارتش اکنون در حال مطالعه داده های به دست آمده برای تعیین دقیق تر نوع گلوله ها است. گفتنی است که پیش از این در اوایل ماه جاری کره شمالی مدعی شد که دو موشک موفق الصوت و دو موشک بالستیک کوتاه برد را با موفقیت پرتاب کرده است. این ادعاهای کره شمالی مورد تردید قرار گرفته است. در حال حاضر با وجود درخواست های مکرر، دولت فعلی آمریکا کره شمالی با سرگیری مذاکرات دو جانبه واشنگتن و پیونگ یانگ موافقت نکرده و برنامه آزمایشی موشک خود را از سر گرفته است. در چند سال گذشته میلادی کره شمالی چند بار از آزمایش موشکی از جمله موشک های بالستیکی خبر داد، هرچند هنوز در مورد اثرگیری آزمایش های اتمی گزارش منتشر نکرده است. همچنان این در حالی است که طالبان و همسایگان شمالی از منافع اقتصادی تا نگرانی امنیتی قضایای اخیر قزاقستان که به اعتقاد رهبران آن کشور عوامل قدرتمند خارجی داشته که بخشی از آن مربوط به افغانستان و گسیل سیل افراطیون و جنگجویان از افغانستان و خاورمیانه به قزاقستان بوده، حراس و نگرانی همسایگان شمالی افغانستان را تجدید می کند. و همان گونه که امام علی رحمان رئیس جمهور تاجیکستان در یک نشست مجازی کشورهای عضو سازمان پیمان امنیت جمعی نیز تصریح کرده، موجب شکل گیری نگاه بدبینانه امنیتی از سوی همسایگان به تحولات افغانستان شده است. و همچنان در پایان با چند خبر ورزشی با ما، باز محمد مبارز از ریاست فدراسیون ورزش های رزمی استعفا کرد. دمبله حاضر به تمدید قرارداد خود با بارسلونا نشد. تعویضی رونالدو دوباره حتمی شد. با تشکر که تا آخرین ویدیو با ما بودید. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر ویدیوهای ما را لایک سابسکرایب و کامنت نمایید. ما برای شما بهترین و جدیدترین ویدیوهای روز را به نشر میگذاریم. امید که از ویدیوهای جدید و روزانه ما لذت ببرید. منتظر نظریات و پیشنهادات سالم شما هستیم. تا درود دیگر، بدرود.